بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. محسنین عزیز، امیدوارم صحتمند باشین و همیشه به پناه حق باشین. به ادامه درس‌های قبلی خود امروز سر موضوع Open System Interconnection یا OSI مدل که ما در درس‌های گذشته خود تا لیر چهارم خواندیم، یعنی از فیزیکال لیر شروع کردیم. این فیزیکال لیر قوانین مجموعی در رابطه با کیبلا را بیان میکنه و همچنان نوعیت انتقال معلومات به شکل 0 و 1 بین دیتاها را مورد بررسی قرار میده و همچنان در لیر دوم که دیتا لینک لیر بود، ما گفتیم که در ایجی معلومات وقتی که از لیرهای بالاتر میگیره او رو به قطعات کوچیک و به بخشای کوچیک که به نام فریم یاد میشد، بعد او فریم معلومات مورد فرستنده، معلومات مورد گیرنده و همچنان بعضی از چیزای برای ایرر ریکاوری یا همو وقتی که کدام ایرر یا مشکلی در شبکه وجود بیاید، پس ما بتونیم رو ریکاور کنیم. مثلا شما یک فایل روی صفحه دسکتاپتان دیلیت میکنین، میرین در ریسایکل بین در وجود، پس چیکار میکنین؟ ریکاور میکنین، پس وجود و ایرر ریکاوری در دیتا بین سیستم های که تبادل معلومات میکنین به این معنا است، یعنی یک دیتا، یک پورشن از معلومات وقتی فرستاده نمیشه، ما او را سیستم ما وقتی میفرسته یک سیستم دیگه در وسط راه خراب میشه، باز سیستمی که این معلومات فرستاده و به دستینیشن نرسته و باید دوباره بفرسته که معلومات ما کمپلیت باشد. و بعدش هم ما آمدیم گفتیم در نیتورک لیر ما گفتیم که پت دیترمینیشن یعنی وظیفه ازیر داره که مسیر را مشخص کنه، کوتاه‌ترین مسیر، امن‌ترین مسیر، قابلیت اعتمادترین مسیر و همچنان مسیری که زودتر مسیج ما را برسانه. ما همیشه کوشش به این داریم که در شبکه وقتی ما وصل میشیم، یعنی هر وقتی که شبکه ما سرعتش بالا باشه، ما او رو بسیار برش چی میدیم؟ اهمیت زیاد میدیم. خب و همچنان ما آمدیم ترانسپورت لیر، ما گفتیم ترانسپورت لیر وظیفه ایش end to end دلیوری دیتا است. در اینجا باز در بخش TCP/IP ما میخوانیم دو تا پروتکل که ترانسمیشن کنترل پروتکل است و یوزر داتاگرام پروتکل است که ترانسمیشن کنترل پروتکل ریلایبل کمیونیکیشن است، یعنی 100% گارانتی میکنه معلومات ما را رسیدنش، و UDP که یوزر داتاگرام پروتکل است در اینجا کنکشن لس هست و ایم 50% مثلا برای ما تضمین میکنه که معلومات در مسیر میرسن. و امروز درس ما کجاست؟ در سیژن لیر است. سیژن لیر طوری که از نامش پیداست، سیژن به معنای جلسه. خب سیژن لیر چی داره؟ مسئولیت استابلیش، یعنی مسئولیت ایجاد کردن کنکشن. وقتی دو سیستم با هم کنکت میشه، سیژن لیر وظیفه ایش است که این دو سیستم را با هم کنکت کنه و دیگه چیکار کنه؟ مینتین اونم سیژن یا اونم کنکشن از اینا را نگهداری کنه تا با اون زمانی که خود یوزر ها میخواه سیستم ها با هم کنکت باشه and terminate. صحیح شد؟ یعنی سیژن را ایجاد کنه، سیژن را مثلا نگهداری کنه و سیژن را چیکار کنه؟ ختم کنه. وقتی ما و شما مثلا براوزر خود باز میکنیم، نوشته میکنیم www.google.com، سیژن لیر چیکار میکنه؟ با مجردی که ما و شما نوشته کردیم www.google.com اینتر میزنیم، وظیفه سیژن لیر است که یک سیژن یعنی یک جلسه ما و شما را چیکار کنه؟ در شبکه وصل بسازه. بعد وقتی ما و شما نوشته میکنیم www.google.com، در اینمی گوگل ما و شما ممکن است 1 ساعت، نیم ساعت، برای 10 دقیقه الی 15 دقیقه با همون چیزی که خود ما میخواییم براوزینگ کنیم، یعنی اونمو سیژن ما را در گوگل چی میکنه؟ نگهداری میکنه. و بعدش اگر ما و شما بخوایم چیکار کنیم، مثلا از گوگل استفاده نکنیم، سر مثلا براوزر ما چی میکنیم؟ سر بٹن کلوزش کلیک میکنیم، براوزر بسته میکنیم. سیژن لیر است که چیکار میکنه؟
کانکشن ما و شما رو ترمینیت میکنه، خلاصش میکنه. پس به صورت خلاص سیژن لیر مسئولیت ایجاد کردن کانکشن در شبکه، نگهداری کانکشن در شبکه و همچنین ختم کانکشن در شبکه را با عهده داره. صحیح شد؟ پس همین قدر موردی سیژن لیر بس. مثلا ما و شما امروز اگر سیژن لیر نباشه، شاید بعض شما چه کرده باشین، مثلا تجربه کرده باشین وقتی شما زنگ میزنین در بخش کال سنتر یا در بخش خدمات مشتریان، میبینین که بعضی وقتا شما مثلا میگه که خدمات مشتریان چیست مصروف است، برای ادامه مثلا شماره استاره را فشار بدین، برای قطع تماس یعنی شماره را فشار بدین. یعنی شما هر قدر میخواین کوشش کنید در شبکه وصل، ولیکن برای شما چی میکنه؟ اجازه نمیده. ولیکن اگر فرض کنید گوگل هم همین قسم باشد، اینترنت هم همین قسم باشد، یه دیگه ما نمیگیم که اینترنت برای هیومن یا برای بشریت چی آورده، فسیلیتی آورده. پس همین قسم ما در بخش چی داریم؟ در بخش جی اس ام داریم یا گلوبال سیستم فور موبایل کمیونیکیشن. امروز که ما شما از تلفن‌های خود از طریق سیم کارت زنگ میزنیم از یک جا به جای دیگه. مثلا وقتی تلفن او طرف یا شبکه مثلا اونلاین بیزی باشد، یعنی نفر توسط کسی مثلا در حال صحبت کردن با کسی دیگه باشه، ما و شما سیژن برای ما و شما ایجاد نمیشه. برای ما و شما یک مسیج میده که شماره که شما میخواین با آن در تماس شوین فعلا مصروف است. یا مثلا وقت دیگه ای که ما و شما زنگ میزنیم، برای ما و شما چی کار میکنه؟ یعنی کانکشن استابلیش میشه. ما و شما تلفن از آدم بوق میخورم، ما و شما زنگ میزنیم برای از او مدت 1 دقیقه، 2 دقیقه، الا 3 دقیقه، الا 5 دقیقه و 10 دقیقه ما هم رای صحبت میکنیم. بعد به دل خود ما چی میکنیم؟ قطع میکنیم. اون فرکانسی رو برای ما و شما الوکیت میکنه. وظیفه چی است؟ وظیفه سیژن لیر است که مثلا تایم را یا چی بازور ما و شما به صنفای بالا میخوانیم که چطور ما وقتی در مخابرات وصل میشیم، یا با اساس تایم است، یا اساس فرکانسی است، یا با اساس کد است. یا اون کد برای ما و شما میده که اون کد تا زمانی که دل ما باشه که همون صحبت میکنیم، وقتی دل ما نشد قطع میکنیم، باز اون کد برای کسی دیگه اختصاص داده میشه، اون تایم برای کدام کسی دیگه اختصاص داده میشه. یا اونمو زمان بود، یا امو فرکانسی که ما از فعلا استفاده میکنیم، اون فرکانسی رو برای یک یوزر دیگه میده که او بتونه استفاده کنه. پس یعنی فرکانسی همیشه الټرناتیو این یوز است، یعنی یک وقت ما از استفاده میکنیم، یک وقت کسی دیگه استفاده میکنه، پس همیشه برای ما اختصاص داده شده یه نیست. خب این بود وظیفه سیژن لیر. امیدوارم که در سیژن لیر کدام مشکلی برای شما نمانده باشد. بعدش هم ما میاییم پریزنتیشن لیر. لیر ششمی از اوپن سیستم اینترکنکشن یا مجموعه داکومنت ها برای نتورک عبارت است از پریزنتیشن لیر. defines data format. پریزنتیشن چه کار میکنه؟ دیتا فرمت. خب یا پریزنتیشن عبارت پریزنتیشن یا لیر پریزنتیشن مسئولیت تعیین کردن فرمت معلومات به خود داره است. پس ما این قسم میگیم پریزنتیشن لیر عبارت از لیر است که مسئولیت تعیین کردن نوعیت معلومات در شبکه را داره است که چه قسم معلومات یوزر از مثلا اونمو سرور درخواست کرده است، چه قسم معلومات را کلاینت از سرور درخواست کرده است. پس خب compression and encryption are defined in this type. فرض کنید معلم عزیز ما و شما وقتی در شبکه وقتی وصل میشیم یا براوزر وقتی ما باز میکنیم، ما در اونجا نوشته میکنیم مثلا نتورک نوشته میکنیم. در مجموع ما چی نوشته میکنیم؟ نتورک نوشته میکنیم. خب وقتی ما نوشته کردیم در براوزر نتورک، چون من امروز آفلاین هستم، اگر آنلاین میبینم باز برایتان نشان میدم که چه قسم. خب وقتی ما شما در براوزر در URL یونیفرم ریسورس لوکیتر از ما شما نوشته میکنیم که نتورک سرچ، در اینجا سرچ هستم مثلا بخش تحقیق. خب
و سرچ. ما شما چی میکنیم؟ سرچ میکنیم. در مورد نتورک وقتی ما شما نوشته میکنیم در اینجا در براوزر شما یک بخش میای به نام آل، یعنی تمام معلومات در مورد نتورک. بعد در اینجا یک آپشن دیگه میای، یک لیست دیگه میای به نام چی؟ به نام ویدیو، یعنی تمام ویدیوهای بخش چی؟ نتورک. در اینجا میای ایمیج، صحیح؟ یک بخش میای به نام ایمیج و یک بخش دیگه در اینجا میای به نام نیوز، یعنی اخبار در مورد چی؟ اخبار در مورد اینمی نتورک. پس ما یک بخش داشتیم به نام حال، یک بخش داریم به نام ویدیو، یک بخش داریم به نام ایمیج، یک بخش داریم به نام نیوز. پس بالای هر کدام از که ما و شما کلیک میکنیم در مورد حال، در اینجا هم ویدیو رو میاره، هم آدیو رو میاره، هم کتابا رو در مورد از میاره. اگر ما و شما در بالای ویدیو کلیک کنیم، فقط و فقط ویدیوها رو در مورد نتورک چی میکنه؟ برای ما و شما پلی میکنه. اگر ما در بخش ایمیج مثلا در بخش ایمیج ما یعنی بالای عکس کلیک کنیم، فقط ما عکسای مرتبط به نتورک برای ما و شما میاره. اگر ما بالای نیوز کلیک کنیم، برای ما و شما پیج یک صفحه باز میشه که کل معلومات اخیر در مورد چی؟ مورد نتورک میاره. پس اینی کار کی در شبکه میکنه؟ این کار پریزنتیشن میکنه. اگر ما و شما در مورد آل کلیک کنیم، در اینجا هم ویدیو، هم آدیو، هم مثلا پیکچر و هم مثلا کتابای مختلف، چی بخش پی دی اف باشد، چی کتابای زیپ شدگی باشد، چی مثلا کتابای در بخش ورد، داکومنت های ورد باشد، کتابای مثلا سلاید ها در بخش پاورپوینت باشد، اینا رو برای ما و شما در این چی میکنه؟ دیسپلی میکنه. خب این وظیفه چیست؟ وظیفه پریزنتیشن لیر است که ما گفتیم پریزنتیشن لیر مسئولیت تعیین کردن نوعیت یا فرمت معلومات رو به خود داره است که ما چه قسم معلومات میخوایم. پس اگر پریزنتیشن نمی بود مثلا عزیز، ما و شما با آسانی ویدیوها را در شبکه پیدا نمیتونستیم. اگر پریزنتیشن نمی بود مثلا عزیز، ما و شما با آسانی ایمیج در مورد نتورک را پیدا نمیتونستیم. و همچنان اگر پریزنتیشن نمید، ما شما نیوز کدام اخبار زید در مورد پریزنتیشن. و همچنان دیگه در اینجا سلاید چی میگه؟ encryption and defined encryption، compression و دیگه چیست؟ کامپرس کردن معلومات. فرض کنید ما و شما معلومات از یک جا به جای دیگر میفرستیم، یک دانه فایل است مثلا این قسم، اینمی فایل ما و شما اگر 1 GB باشد، همین فایل ما و شما اگر 1 GB فایل باشد، ما و شما اگر در شبکه انتقال بدیم، هم اینترنت ما و شما را زیاد مصرف میکنه و هم وقت زیاد در نظر میگیره و هم اینترنت پرسرعت نیاز. پس در کامپریشن چی کار میکنه؟ اینمی لیر از وایسای، اینمی 1 GB قسم فسیلیتی را ما و شما را کامپرس کنیم، زیب کنیم، برای ما و شما شاید ما حالا یک چیز تقریبی میگم، شاید حدودی مثلا یعنی میره 700 MB بسازه برای شما. صحیح شد؟ تا حدودی 700 مگا بایت را برای شما یعنی میره بسازه، یعنی 200 MB را چیکار کرده؟ تقریبا کامپرس کرد. صحیح شد؟ پس چی میکنه؟ حجم معلومات کوچیک میکنه، یعنی هر اندازه که معلومات در شبکه کوچک شده بوره و هم آپلودش آسان است و هم دانلودش آسان است و هم ایرر زدایی مشکل زداییش آسان است، تمام کارهای از آسان است. هم اینترنت میتونه او رو به آسانی انتقال بده و هم هکرها سر او کار نداره. خب فایل های کوچک را. خب اینی بود در مورد چی؟ کامپرشن. دیگه چی میگه؟ اهن انکریپشن معلومات ما و شما اگرمی قسم که ما امروز او رو به شکل ریدیبل فرمت، یعنی به شکل قابل فهمش اگر در اینترنت اعلام کنیم، هکرها رو چی میکنه؟ سوء استفاده.
چون یعنی معلومات ما و شما اگر می قسم مثلا یعنی اینجا باشه define data formats compression and encryption are defined at this layer. یعنی می قسم که برای ما ویزیبل است، همین قسم اگر ما در اینترنت نیزی اعلام کنیم ویزیبل باشه کلگی از چی میکنه سو استفاده میکنه. مثلا پریزنتیشن لیر بخواه حال ما میگیم define data formats، اینج نوشته میکنه do not define، اولش نوشته میکنه do not define data format. یا کسی دیگه که ببینه میگه پریزنتیشن لیر فرمت تعیین معلومات، فرمت معلومات رو تعیین نمیکنه، پس چی کار میکنه؟ یعنی چی کار میکنه؟ یک دیسکریپشن جور میکنه، مثلا در اینترنت یک سو استفاده جور میکنه، خود بخش دیتا است. یا مثلا اونا میتونه که فایل های بسیار کلان مثلا ترانزکشن های بانک را کسی مثلا از یک اکاونت خود مثلا حدودی $10 انتقال میده در اکاونت دیگه، او رو چی کار میکنه؟ یعنی $10 میگیره چند جور میکنه، یعنی هم شد 1000، یعنی هم شد 10,000، یعنی 10,000 $10 چی کار میکنه؟ $10,000 جور میکنه و ایر باز انتقال میده در اکاونت خود. اگر به شکل چی باشد؟ به شکل انکریپت نباشد، معلومات ماشون به شکل کلیر باشه دینا کار. پس پریزنتیشن لیر چی کار میکنه؟ اینمی 10 را میگیره انکریپتش میکنه. همین که ما داشته باشیم $10 فشت $10 است، یعنی $10 را چی کار میکنه؟ تبدیل میکنه، در تبدیل میکنه مثلا به تی و بعد علامه ندایه، بعدش هم یک ممکن یک سپیشل سیمبل به نام ادریج جور کنه. یعنی قسم یک چیز جور میکنه از این هکر چی میفهمه که چی مثلا. خب یعنی کارا در کجا صورت میگیره؟ در پریزنتیشن لیر. و یک لیر دیگه مونده معاصلین عزیز که او یعنی در اینجی پریزنتیشن لیر مثلا معلومات چطور پریزنت شود به شکل اگه ایمیج دیگه و یک و اینا بازم خودتان ببینید. application layer. This layer is the closest to the this layer is the closest to the user. It enables network application to communicate with other network application. یعنی layer application layer وظیفهش چیست؟ وظیفه اپلیکیشن لیر تهیه کردن یک رابط یا یک انترفیس بین یوزر یعنی شخص و خودی کامپیوتر. صحیح؟ اینمی اپلیکیشن لیر است که ما و شما امروز براوزرهای ما در شبکه چی میکنه؟ کار میکنه. اگر ما و شما اپلیکیشن لیر نمی بود، مثلا براوزر ما در روی صفحه کامپیوتر کار نمیکرد. اگر اپلیکیشن لیر ما نمی بود، مثلا اسکایپ در کامپیوتر کار نمیکرد. اگر اپلیکیشن لیر نمی بود، مثلا تلگرام در اونجا کار نمیکرد. اگر اپلیکیشن نمی بود، مثلا موزیلا فایرفاکس کار نمیکرد. صدها اپلیکیشن دیگه که امروز در شبکه کار میکنه، مثلا در سیستم کار میکنه در کامپیوتر، اونها کار نمیکرد. پس اپلیکیشن لیر چیست؟ closest to the user، یعنی نزدیکترین layer باش کیست؟ یوزر. It enable network application to communicate with other network application. خب این نتورک را یعنی استفاده کننده کامپیوتر را یا اونمو یک دن اپلیکیشن پروگرام، یعنی گوگل کروم یک اپلیکیشن پروگرام است که ما و شما از اینترنت دانلود میکنیم، بعد کامپیوتر خود نصب میکنیم و این توانایی از زیر ما و شما رو میده که ما و شما مثلا کدام چیز را از سرور ریکوست کنیم و پس دوباره از سرور هم ریپلای خود را بگیریم. یا توسط اسکایپ مثلا ما و شما بتوانیم که ویدیو چت کنیم، آدیو چت کنیم، مثلا تمام کارا. یا در تلگرام هم قسم مثلا. پس اگر اپلیکیشن لیر نمی بود، مثلا گوگل کروم نمی بود، فیسبوک نمی بود، جیمیل نمی بود، یوتیوب نمی بود، تلگرام نمی بود، آیمو نمی بود، مثلا وایبرش نمی بود، تمام چیز ویچت و تمام چیزهایی که امروز مثلا با مارکت با وجود آمده، یعنی یک از اینا نمی بود. وقتی که اینا نمی بود، ما و شما چه کار میکردیم؟ چطور از اینترنت استفاده میکردیم؟ آیا مثلا صفحه
ویندوز بجز زنمی اوپرا مثلا که براوزر است دیگه، گوگل کروم و اینترنت اکسپلورر دیگه، شما کدام چیز اینجا میبینید. آیا ما میتونیم مثلا توسط اینمی پلیر در اینترنت وصل شنیم؟ نه. آیا ما میتونیم توسط اینی فولدرها ما مثلا در اینترنت وصل شنیم؟ نه، نمیتونیم. پس چه است؟ یعنی اپلیکیشن لیر است که آمده چی کار کرده؟ یعنی این سهولت را آورده که اپلیکیشن پروگرام ها چی در روی صفحه سیستم کار کنه. توسط می اپلیکیشن پروگرام ها ما و شما در اینترنت شبکه وصل شد. خب این بود درس امروزی مسئله عزیز. دی اند، یعنی ما و شما دیگه OSI یا اوپن سیستم اینترکنکشن خواندیم، خلاص کردیم. برای دانستن زیاد از اینا شما میتونید اینجا خود اینجا البته خیلی زیاد مثلا DNS امروز در اپلیکیشن لیر مثلا ما دومین نیم سیستم داریم، WWW World Wide Web داریم، Hypertext Transfer Protocol، Point to Point Protocol، ایمیل پروتکل، POP3 مثلا، Simple Method، Telnet، FTP، اینا کلش هست. پرزنتیشن لیر هم فرمت معلومات چطور معلومات ما MP3 باشد، JPEG باشد، فایل وورد باشد، فایل HTML باشد، مثلا فایل ویدیوهای ما AVI باشد، ساکت باشد، چه قسم باشد. در سیژن لیر چی کار میکنه؟ TCP مثلا، RTP، RTC، NMPC شنیده داشت، فانکشن در ترانسپورت لیر، TCP، UDP، SSL و TLS نتورکش کن کنم و آرک و اینا رو باز ما شما در چی میخوانیم؟ TCP IP Transmission Control Protocol که لیتست چی است؟ Document about the network است، یعنی مجموعه از قوانین آخری که امروز بسیار جامع است، کامل است. تقریبا این OSI که ما و شما خواندیم این ابسولت است، یعنی تقریبا از بین رفته. امروز زیادتر مردم از استفاده نمیکنه و چیزی که زیاد استفاده میکنه مردم از چی استفاده میکنه؟ TCP IP. تمام اینی را سرش بحث کردم. مثلا RS232 یعنی چی؟ صحیح شد؟ یعنی پورت چه قسم پورت است؟ پورت RJ245 RJ45 چه قسم است؟ V.3 مثلا 10 base TX HD DSL 802.11 کل از نوعی بخش وای فای DSL دیجیتال سابسکرایبر لاین مثلا سکیور داتا و همچنان 10 base T در مورد کیبل ها است. اینا در مورد کل از اینا دانه به دانه بحث میکنه. صحیح شد؟ یا DNS مثلا دومین نیم سیستم چطور ما شما وقت نوشته میکنه www.google.com را IP تبدیل میکنه، یا World Wide Web چطور کار میکنه، طریقه کار کرده از ریکوست و ریسپون، مثلا ریکوست هیدر، ریسپون هیدر چه قسم است، تایم از اینا، HTTP Hypertext Transfer Protocol چطور ما شما بالا یک پیج کلیک میکنیم یعنی پیج ما رو اونجا. در حقیقت یعنی چی؟ TCP IP و نمو قانون مجموعی مستقیم سر نمیا بحث میکنه. حالا OSI مدل به شکل غیر مستقیم نه اینا بحث میکنه. قانون غیر مستقیم میگه باید یعنی ترچیز شوا، ولیکن در TCP IP ما چیزی داریم که سر خود اینا بحث میکنه، میگه یعنی قسم کار میکنه. ما نمیگیم که یعنی قسم شوا، ما میگیم یعنی قسم کار میکنه، یعنی کار کردش هست. یعنی شما رفتین یعنی کار میکنه. خب امیدوارم فهمیده باشین مسئله عزیز. ادامه درس در ویدیوی بعدی. و السلام علیکم و رحمت الله.